با سلام و عرض ادب و احترام خدمت شما همراهان گرامی و کاربران عزیز چنل ارزینو. خوش اومدید به چنل خودتون. خب بچه‌ها، امروز یه بار دیگه در خدمتتونیم و براتون دو تا اپلیکیشن آوردیم. دو تا اپلیکیشنی که شما میتونید با ثبت نام خیلی راحت و ساده داخلش درآمد دلاری به دست بیارید و این درآمدهای دلاری خودتون رو میتونید برداشت کنید و واریز کنید به والت‌های خودتون. پس حتما ویدیو رو امروز از دست ندید، بشینید با ما همراه باشید تا این دو تا اپلیکیشن جدید و نوظهور رو ما به شما معرفی کنیم که انشالله شما بتونید درآمد خیلی خوبی رو از دست بیارید. اپلیکیشن اول بچه‌ها در مورد یه اپلیکیشن ایردراپ هستش که توکنش لیست شده و در حال حاضر توی صرافی‌های خارجی چند تا صرافی قابل خرید و فروش هستش و از همه مهمتر داخل خود اپلیکیشن هم شما میتونید توکنایی که به دست میارید رو تبدیل به ارز دیجیتال کنید و برداشت کنید و واریز کنید به والتتون. ما اگه الان وارد مرجع رسمی سایت کریپتو مارکت یا معذرت میخوام کوین مارکت کپ بشیم، از بس که نام کریپتو رنگ رو یه زمانی بردیم دیگه کریپتو مونده توی ذهنمون. شما اگه وارد سایت و مرجع رسمی کوین مارکت کپ بشید که کوین مارکت کپ یه مرجع و یه سایت بسیار معتبر و رسمی هستش که تمام صرافی‌ها، تمام ارزها و میم کوین ها و آلت کوین ها و ارزهای دیجیتال رو زیر نظر داره و توی کوین مارکت کپ شما توی قسمت جستجو اگه نام TTC کوین رو شما سرچ کنید که من قبلا اومدم این کار رو انجام دادم و نام TT کوین نتورک رو یا همون مخففش میشه TTC رو سرچ کنید، اینجا میبینید که قیمت گذاری شده توکن و الان در حال حاضر هم توی سود هستش. توی 24 ساعت گذشته 1% سود داشته، داره خرید و فروش میشه و اینجا میبینید که کل توکن هایی که میخوان عرضه کنن نزدیک 5 میلیارد توکن هستش. کاملا تمام جزئیات این ارز رو یا این توکن رو آورده قرار داده. یعنی این کوین مارکت کپ رو آوردم بهتون نشون بدم که شما مطمئن باشید که توکن امروز توکن اسکمی نیست، توکنیه که با پدر مادره و توکن خوبی هستش. یعنی توکنیه که قیمت گرفته و شما میتونید معتبره دیگه، اینجوری بگم معتبره و میتونید ارز دیجیتال خودتون رو راحت رایگان به دست بیارید. این پایینم بچه‌ها کانترکت یا همون آدرس ارز رو براتون اینجا قرار داده که روی بلاک چین BNB هستش و گفته میتونید توی کیف پول تراس والت یا متا ماسک میتونید این ارز رو داشته باشید. غیر از تراس والت و متا ماسک میتونید توی کیف پول خود TT کوین هم ارزتون رو واریز کنید، اما توصیه خود بنده کیف پول تراس والت هستش، چون که تراس والت شما کانترکت رو طبق آموزش که الان بهتون میدم که چجوری برید کانترکت رو توی تراس والت بذارید و اون ارز TT کوین برای شما بالا بیاد و وقتی که بالا اومد شما دیگه اون آدرس رو به اپلیکیشن میدید و توکناتون واریز میشه داخل تراس والت. اگه برای کسایی که میخوان توکن رو هولد کنن یا اینکه به نوعی نگه دارن تا قیمتش بالاتر بره، اما کسایی که میخوان نه داخل خود اپلیکیشن به یه ارزی مثلا به ارز برتر که مثلا بیت کوین و اتریوم و سولانا هستش تبدیل کنن، همونجا میتونن خودشون سواب کنن و ارز مد نظر خودشون رو بردارن. اما من همه اینا رو بهتون توضیحشو میدم، فقط صبر پیشه کنید و ویدیو رو تا آخر ببینید. فقط اومدیم توی کوین مارکت کپ بهتون نشون بدیم که این ارز معتبره و کل ارز نزدیک 5 میلیارده و اینجا هم اومده با جزئیاتش آورده، گفته که 7 میلیارد و خورده. حالا اینجا هم توضیحاتی داده، گفته کل معذرت میخوام اینجا کل ساپورت توتال ساپلایش 7 میلیارد و خورده ایه. باز اینجا هم اومده گفته تا 12 و خورده میلیارد هم میتونه، یعنی به کاربرا یا به همون کسایی که توی اپلیکیشن توی ماینینگ توی هولد کردن ها شرکت میکنن این ارز رو بهشون پرداخت کنه یا براشون نسبت به فعالیتی که میکنه توکن رو بپردازه. خب میریم برای آموزش و نصب اپلیکیشن، پس با ما همراه باشید. خب بچه عزیز، ما الان اینجا شبیه ساز یا همون شبیه ساز مجازی رو روی کامپیوترمون آوردیم و بازش کردیم و اینم میخوام بگم که فضایی که الان شما دارید میبینید توی شبیه ساز با فضای موبایل هیچ فرقی نداره. یعنی شما توی موبایل اپلیکیشن پلی استور رو دارید و اپلیکیشن ها هم که داخل گوشیتون نصب میشه. الان اگه ما وارد پلی استور شبیه ساز بشیم میبینید که کاملا فضای موبایلی هستش. پس اصلا یه موقعی سردرگم نشید که چرا فضا اینجوری هستش، به خاطر اینکه گوشی امروز
ویندوز توی دسترس نبوده و نشده داخل موبایل رو روی دسکتاپ انتقال بدم، اومدیم داخل شبیه ساز آموزش رو بهتون بدیم. خب من لینک این دو تا اپلیکیشن که یکیشون اپلیکیشن ایردراپ هستش که الان اولی رو می‌خوایم براتون توضیح بدیم، من لینک این دو تا اپلیکیشن به همراه لینک یه قندشکن بسیار عالی که جدیداً پیدا کردمش، ایرانی هم هستش، براتون داخل وبلاگ یا وبسایتمون قرار میدیم. داخل دیسکریپشن و کامنت های چنل یوتیوبمون فقط لینک وبسایت رو قرار میدیم. شما روی لینک وبسایت میزنید و مستقیم میرید داخل وبسایت و این لینک های مد نظر ویدیو خودتون رو برمی‌دارید. یا اینکه نه، خودتون میرید داخل پلی استور و توی قسمت سرچ شما کافیه که اینجا نام به حروف حالا بزرگ یا کوچیک نام TTC نتورک رو سرچ میکنید. بچه‌ها TTC نتورک خودش براتون میاره، اگه چند کلمه‌شو سرچ کنید یا تایپ کنید. TTC نتورک رو اگه سرچ کردید یه خورده صفحه رو به پایین میبرید تا که اپلیکیشن مد نظر رو پیدا کنید. یه اپلیکیشنیه که نوشته TTC نتورک 2026. حالا اینجوری هم بگم تاریخش رو هم بهتر هستش. بچه اگر که داخل پلی استور گشتید و نام رو پیدا نکردید، من لینکشو گذاشتم، شما لینکشو برید بردارید داخل وبسایت راحت ترید. اما اگه توی پلی استور گشتید و پیدا نکردید، شما کافیه روی این درخته که زده TT کوین تریس، شما روی این یک کلیک کوچولو بزنید. وقتی که روش کلیک زدید یه خورده صفحه رو به پایین بکشید، اینجا براتون ظاهر شده. ببینید اینجا وجود داره TC نتورک 2026. اگه اینو کامل سرچ کردید و گشتید نبود، پس شما میاید این درخته بیشتر وجود داره، یعنی چون نمره بالاتری داره و اون جدید اومده، این خود قدیمی این وجود داره. شما این رو انتخاب میکنید، بعد از این میایید یه خورده پایینتر، اینجا TC نتورک 2026 برای شما اینجا ظاهر شده و میتونید اینستال بزنید و نصبش کنید. اپلیکیشن نوظهوره بچا، جدید اومده اپلیکیشن ماینینگ و اینجا میبینید که آخرین آپدیتش 28 نوامبر بوده، یعنی یه چیز نزدیک به یک ماهه که آخرین آپدیتش رو دادن، انتشارشون هم توی همون روز بوده. خب میریم و بعد از اینکه داخل موبایلتون نصبش کردید، کافیه که قندشکنی هم که لینکشو گذاشتم رو روشن کنید و برید وارد اپلیکیشن بشید. ثبت نامش هم خیلی آسونه. شما اینجا کافیه که گوگل لاگین رو بزنید و یکی از ایمیل های مد نظر خودتون رو انتخاب کنید که اینجا چون من از قبلا ایمیل رو توی شبیه ساز داده بودم، خودش خودکار ایمیل من رو انتخاب کرد، همون ایمیلی که من توی موبایلم ثبت نامش رو انجام دادم. خب شما وقتی که ثبت نام کردید، یعنی ایمیل رو انتخاب کردید، این فضا براتون بالا میاد. فضای ماینینگ و داشبوردشه. شما در هر 6 ساعت بچه‌ها اینجا یه دونه باتری بهتون میده یا شارژ بهتون میده که شما کافیه اینجا روی همین وسط، دایره وسط، یک کلیک کوچولو بزنید. بعد از اینکه کلیک کوچولو زدید، گاهی وقتا یه تبلیغ 30 ثانیه میاد. بعد از اون که تبلیغ تموم میشه برمیگردید، اینجا تایمر 6 ساعته شروع میشه به کسر شدن، یعنی شما هر 6 ساعت باید بیاید داخل اپلیکیشن یک کلیک کوچولو بزنید. این پایین هم بچه‌ها ریز میبینید که داره TCR رو برای ما ماین میکنه و اینجا ریز داره دونه دونه برای ما اضافه میشه. اینم بگم که از طریق رایگان هر 6 ساعت 30 تا توکن TC بهتون میده، هر 6 ساعت. پس من الان مثلا تازه شروع کردم 3 تا 6 ساعت من گرفتم که 180 تا توکن اینجا تونستم بگیرم. پس هر 6 ساعت 30 تا TC رایگان براتون ماین میکنه. و قابل توجهه که بچه‌ها توتال ماینرها، یعنی ماینرهای واقعی 19 میلیون کاربر، حالا بعضیا چند اکانت هستن، 19 میلیون ماینر وجود داره که داره ارز TC یا TT کوین رو ماین میکنه. پس این خبر از معتبر بودن و کوین مارکت کپ هم که اومده مارکتش رو انداخته و خرید و فروش هم داره میشه توی صرافی‌های غیر متمرکز، پنکیک سواب، یونی سواب، توی صرافی‌های متمرکز، الان از صرافی معروف حالا چند تاشون اترو یا یه صرافی دیگه هم بود، اونا داره انجام میشه و خرید و فروش میشه. خب پس اینجا شما هر 6 ساعت میاید کلیک رو میزنید و براتون دوباره انجام بشه، ماین شروع بشه. این که از این نکته اولش بود. نکته دوم، شما این پایین بچه‌ها میبینید که 4 تا خونه وجود داره که قسمت ستینگ هستش که بهتون میگم. ابتدا میریم قسمت گیم یا همون بازی‌ها. شما روی گیم میزنید، اینجا گفته شما چت 2 تا اپلیکیشن دیگه هست که شما میتونید داخل اونها هم درآمد به دست بیارید. این یکی که همون درخته‌ای بود که من داخل گوگل پلی استور بهتون نشون دادم که روش بزنید، اینو سراغش نرید بچه‌ها، چون من رفتم داخل این اپلیکیشن که اینم ارز TT کوین میده. توی این اپلیکیشن حتما باید شما یه پلن $2 رو بخرید. پس ما چون کلا رایگان آموزشامون، پس ما اینو کلا دورش خط قرمز میکشیم و سراغش نمیریم.
اپلیکیشن های دیگه من صادقانه عرض کنم سراغشون نرفتم. اپلیکیشن اول اینجا اترنیا، حالا نمیدونم چیه، باید روش بزنید. احتمالا اینم یه اپلیکیشنیه که توی پلی استور و داخلش حالا گیم هم زده، باید بازی رو انجام بدید تا به شما توکن تی سی رو بده. اما اینجا میبینید که زده سون، یعنی زده به زودی، یعنی فعلا این بازه با این ماینینگ که من الان دارم بهتون نشون میدم، خب ماینینگ رو که انجام میدیم رایگان هر 600. اما این تی تی کوین 3 یا همون درخت تی تی کوین باید پلن بخری که من اصلا توصیه نمیکنم. اما این دو تا بازی ها اینجا زده کلمه سون، یعنی هر چی روش کلیک کنیم تایپ یا ضربه بزنیم هیچ گونه عکس العملی نشون نمیده و به زودی توی روزهای آینده این بازیاش هم میاد که آپدیتاش انجام بشه. من برای اونم براتون ویدیو رو میگیرم. برمیگردیم توی صفحه اصلی. قسمت بعدی قسمت اکسچنج یا همون سواب کردنه که اگه توی این موس من رو دنبال کنید روی این خط نوار پایین قسمت ولت وجود داره بچه. روی ولت که ما بزنیم اینجا میره توی قسمت برداشت ارز تی تی کوین. خب اینجا بچه یه درصدی رو برامون آورده که من الان 6% پر شده. وقتی که این 100% بشه شما رایگان 3000 تی تی سی رو به دست آوردید که مینیمومش هم همون 3000. شما وقتی که به 3000 برسید اینجا میتونید روی ولت وب3 که زده روشنه روی این بزنید و اینجا گفته که متاماسک و تی سی ولت پرو. این دوتا برای چیه؟ برای اینکه شما اپلیکیشنتون رو به متاماسک یا تی سی ولت متصل کنید. این لازم الاجرا نیست بچه‌ها، شما میتونید متصل بکنید، میتونید متصل نکنید. اگه برید توی پلی استور تی سی ولت پرو رو سرچ کنید که ولت خودشه و فقط تی سی رو ساپورت میکنه، میتونید اینجا بیاید بعداً که ثبت نام کردید تی سی ولت رو بیاید اینجا روش بزنید و متصل بشه یا متاماسک. اما راهکار بعدی که من خودم توصیه میکنم اون رو انجام بدید چیه؟ اون اینه بچه‌ها، شما توی گوشیتون تراس ولت رو که همه دارید، اگه ندارید ما ویدیوی آموزش ساخت کیف پول تراس ولت رو لینکش رو توی وبسایت میذارم، برید اول اونو ببینید، تراس ولت رو بسازید و بعدش برید این کاری که بهتون میگم رو انجام بدید. شما چیکار میکنید؟ شما میاید وقتی که تراس ولت رو ساختید بچه‌ها، الان من اینجا بهتون تراس ولت رو باز کنم. وقتی که شما تراس ولت رو ساختید، من اینو بکشم کنار. خب شما وقتی که تراس ولت رو ساختید اینجا میاید وارد تراس ولتتون میشید، یعنی اون رمز ورودتون رو میزنید و وارد تراس ولت میشید. خب وقتی که وارد تراس ولت شدید بچه‌ها، اینجا این بالا روی ذره بین یا جستجوی تراس ولت توی موبایلتون بزنید. وقتی که زدید اینجا روی علامت به علاوه شما بزنید و روی به علاوه که زدید اینجا BNB اسمارت چین رو انتخاب کنید. اگه یادتون باشه اول ویدیو توی کوین مارکت کپ گفتم اینجا BNB و ترون رو کانترکت، یعنی روی بلاک چین های BNB و ترون وجود داره. پس شما BNB رو انتخاب کنید. BNB رو توی به علاوه که زدید انتخاب میکنید و اینجا بهتون گفته که کانترکت آدرس رو وارد کنید. کانترکت چی بود؟ کانترکت آدرسی بود که توی کوین مارکت کپ وجود داشت. اینو من داخل وبسایت میذارم، آدرس کانترکت همه لینک‌ها رو براتون میذارم، برید روش کپی کنید یا توی کوین مارکت کپ خودتون کپی بزنید و کپی کنید. بیاید اینجا پیست رو بزنید. وقتی که پیست رو زدید اینجا شما باید اد توکن رو بزنید. حالا من این اد توکن چرا قرمز؟ آره بچه من معذرت میخوام، اینجا BNB اشتباه انتخاب کردم، BNB اسمارت چین رو انتخاب نکردم، یه لحظه ترسیدم چرا قرمز شد. خب اینجا BNB رو بچه اینجا اشتباه نکنید، اینجا بخونید چون اینجا لوگوی BNB بود من زدم روش. اینجا BNB بیاکون هست، بیاکون چین هست. اینجا باید BNB اسمارت چین، یعنی این لوگوی مشکی رو باید انتخاب کنید. وقتی روی مثبت زدید BNB اسمارت چین به نامش دقت کنید. BNB اسمارت چین رو انتخاب میکنید و اینجا آدرس کانترکت رو پیست میکنید. من یه لحظه ترسیدم چرا نیومد. خب وقتی کانترکتی که من براتون گذاشتم یا از کوین مارکت کپ شما آوردید اینجا پیست کردید، میبینید که نام تی تی کوین اومد روی بلاک چین بپ 20. اد توکن رو میزنیم به همین راحتی دیگه. به ولت ما تی تی کوین اضافه شده. وقتی که توی ولتتون اد توکن رو زدید و تموم شد اومد توی صفحه داشبورد، شما بعد از اون روی ذره بین فقط کافیه که تی تی سی رو بنویسید. وقتی تی تی سی رو نوشتید میبینید که تی تی سی یا همون تی تی کوین اینجا برای شما اومده با همین لوگوی اپلیکیشن برای شما اومده و اینجا انتخابش میکنید و اینجا گزینه رسیو رو میزنید. وقتی گزینه رسیو رو بزنید اینجا کپی رو میزنید و میرید توی اپلیکیشن.
اینجا دیگه بچه‌ها شما نمیخواد که برید متامسک و چون توی متامسک وجود نداره باید برید اونجا داینامیکش و اون سیمپل و اون سیمپل میمپلاش همه رو باید وارد کنید که TTC توی متامسک بیاد بالا. اما توی تراس والت خیلی راحت تره. پس دوباره مختصر و سریع میگم، شما میاید وارد تراس والتتون میشید، روی ذره بین میزنید. بعد از اینکه روی ذره بین زدید میرید اون مثبت رو انتخاب میکنید. این مثبت رو که انتخاب کردید میاید اینجا BNB اسمارت چین رو انتخاب میکنید. یه لحظه عین من الان BNB بیاکون یا بیاکوین اینو انتخاب نکنید، BNB اسمارت چین رو انتخاب میکنید و اینجا کانترکتی که براتون قرار دادم رو اینجا پیست میکنید. پیست که کردید نام TC براتون بالا میاد، اد توکن رو میزنید، تموم دیگه براتون داخل تراس والت اضافه شده. و بعد از اونه که شما میاید توی اپلیکیشن وقتی به 30,000 توکن رسیدید اینجا وارد میکنید آدرس رو و ویدرا رو میزنید و آنی براتون واریز میشه. نکته‌ای که بهتون گفتم که توی اپلیکیشن اونو سواب کنید برداشت کنید اینجاست بچه‌ها. شما اینجا روی اکسچنج باید بزنید. وقتی که روی اکسچنج زدید اینجا 2 تا سایت یا برنامه‌ای که داخلشون میبینید اکتیو هم خورده که ارز رو شما داخلش TC رو به حالا BNB یا ترون تبدیل میکنید ایناست. اما اینا چون خارجی هستن و زیادم کارایی باشون انجام ندادیم یه خورده ریسکی هن. اینجا ببینید که خودش اومده گفته که تاپ 10 اکسچنج. یعنی چی؟ یعنی 10 ارز برتر که BNB، بیت کوین، ترون، اتریوم اینا هستن گفته تاپ 10 اکسچنج. گفته سون به معنی به زودی، یعنی به زودی خودش توی اپلیکیشن 10 تا ارزهای برتر رو میاره اینجا قرار میده و وقتی که این اکتیو بشه شما روش که بزنید 10 ارز برتر میاد، یکی رو انتخاب میکنید، مکس رو میزنید و راحت توی خود همین اپلیکیشن تبدیل میشه. که توصیه خود بنده همینه. یعنی شما پس اینجا فقط بیاین ماین کنید تا 20 روز، یه ماه، 2 ماه دیگه که مثلا به 100,000 توکن رسیدید این گزینه باز میشه. وقتی که باز شد بیایید اینجا بزنید و تبدیل کنید. یا اینکه نه دوست دارید هولدش کنید، یعنی نگهش دارید که گرونتر بشه، روی همون قسمت ویدرا روی همین کادر آدرس تراس والت که الان بهتون یاد دادم چجوری اضافهش کنید، روی همون قسمت وارد میکنید آدرس رو ویدرا رو میزنید، براتون مستقیم TC کوین واریز میشه به تراس والت و اونجا هولدش میکنید یا نگهش میدارید تا زمانی که تعیین تکلیف بشه و حتی توی صرافی ایرانی هم احتمال داره لیست بشه و بیارید اونجا بفروشیدش. این هم یه نظریه. اما اگه دوست داشتید 3000 تاتون رو همینجا نقدش کنید، یعنی کلا تبدیلش کنید، باید واریز کنید توی تراس والت. توی تراس والت چون روی بلاک چین BNB هست، روی سواب توی تراس والت روی سواب یا تبدیل میزنید و به BNB تبدیلش میکنید. اینم یه راهکاره که من وقتی که به 3000 برسم برداشتم و بزنم حتما یه ویدیو در مورد تبدیلش میگیرم ان شاءالله که تا اون موقع اکسچنج خودشون یا همین تاپ 10 شون فعال میشه و ما خودمون راحت داخل اپلیکیشن تبدیلش میکنیم. این که از طریق برداشت کردن و سواب کردن بود که بهتون مختصر و کوتاه و مفید گفتم. گزینه بعدی گزینه رفرنس. شما روی گزینه رفرنس کنار گزینه والت میزنید. اینجا اینوایت کد خودتون رو باید کپی کنید و توی گروه رفرالگیری ارزینی یا گروه دیگه قرار بدید و کاربر وقتی با لینک شما وارد بشه به شما توکن TC تعلق میگیره، یعنی هر کاربر به شما یه مقدار توکن میده. گزینه بعدی گزینه پروفایل است که شما وقتی روش میزنید ایمیلتون رو میاره، زیرش هم زده اکتیو، یعنی شما فعال هستید، یعنی ایمیلی که دادید فعاله و داره کار میکنه. این بالا هم بچه گزینه 3 خط داره که روش میزنید اینجا میاد و خرید توکن رو اگه کسی میخواد خرید داشته باشه اینجا روی TT کوین بای میزنه و به صرافی خارجی یا صرافی غیر متمرکز شما رو هدایت میکنه. اونجا میتونید توکن خریداری کنید. توکن خریدن من صلاح نمیبینم این کارو انجام بدید، اما بعضیا که اهل ریسک هستن و میخوان هولدش کنن میان خریداری میکنن. گزینه بعدی وبسایتشونه که میتونید بزنید و برید وبسایتشون رو ببینید و بلاک چینشون، اگر روی بلاک چین بزنید شما رو میبره و همون کانترکتایی که توی کوین مارکت کپ بهتون نشون دادم نشون میده. گزینه بعدی وایت پیپرشونه که اگر روی وایت پیپر بزنید، حالا من نمیدونم چون طولانی میشه ویدیو، بزنید اون مقدارایی که میخواد به کاربرا تعلق بگیره یا مقدارایی که کلا میخواد کل حجم توکناشو بهتون نشون میده و رودمپشون نشون میده، نقشه راهشون نشون میده، هر چی که در مورد توکنش هست رو بهتون میگه. پس گزینه‌های مهمش فقط همین ثبت نام و هر 6 ساعت وارد شدن گزینه کلیم زدن بود و بعد از اونم به 3000 که رسیدیم میایم و گزینه والت رو میزنیم، توکن خودمون رو به تراس والت برداشت میکنیم و اونجا یا هولدش میکنیم یا تبدیل میکنیم به BNB که انشالله زمانی که تاپ 10 شون فعال بشه تا 10 روز یا ما دیگه همینجا میشه تبدیلش کرد. خب این بود از اپلیکیشن اول. بچه‌ها بریم سراغ اپلیکیشن دوم. هر سوالی هم که شما داشتید بچه‌ها کافیه که توی گروه رفرالگیری گروه پشتیبانی چنل ارزینو توی تلگرام که لینکش هم توی وبسایت میذارم اونجا سوالاتون همراه با اسکرین شات به ما بگید تا جواباتون رو بدیم.
خب بچه ها، اپلیکیشن دوم اپلیکیشنیه که ماینینگ جدید اومده اینم و به شما ارز بیت کوین رو میده. لینک اینم کنار لینک اپلیکیشن اول براتون میذارم توی وبسایت. اما اگه دوست دارید میتونید وارد پلی استور بشید و همین نامو بچه ها، همین نامو تایپ کنید، یعنی حالا نمیده آیدلی سیمولاتد یا هر چی اینجا نوشته رو شما باید برید و اونجا تایپش کنید. ما میریم داخل پلی استور، اینا رو بهتون نشون میدم که شما با همین روشی که میگم برید اونجا و تایپش کنید. حالا یه مقدارش رو مینویسم انشالله که پیدا کنم. خب وقتی که تایپش کردید توی قسمت ماینینگ ها باید دنبال همون لوگویی که الان من نشون دادم باید دنبالش بگردید تا براتون پیدا بشه اون ماینینگی که مد نظرمونه. اینه بچه‌ها، دیدید من چند کلمش سرچ زدم، آیدلی سیموال زدم و روی گزینه نیو هم که بزنید هر کدوم که جدیده رو براتون میاره و لوگوی بیت کوین هستش. اینو من لینکشو میذارم، راحت توی وبسایت میتونید برش دارید. و اینجا میایم و قسمت اباوتشو میبینیم و میخوام تاریخشو بهتون نشون بدم که این ارز این اپلیکیشن هم اپلیکیشن جدید و نوظهوریه که اومده و شما میتونید داخلش بیت کوین های فراوانی رو به دست بیارید. بچه‌ها فقط یه توضیح این اپلیکیشن داره، تو رو خدا این قسمتش حتما ببینید که بعد نیاید سوال کنید بگید چرا اینجوری شد. آپدیتش یا همون انتشارش 9 دسامبر که ما امروز 19 دسامبر هستیم، یعنی 10 روز پیش این اپلیکیشن منتشر شده. خب شما بعد از اینکه دانلود و نصبش کردید و قنشکن خوبتون هم روشن بود، روش میزنید و وارد اپلیکیشن میشید. ثبت نامش خیلی آسونه. شما اینجا گزینه اسست یا اسپت رو میزنید و اینجا روی گوگل میزنید. اینجا گفته یه ایمیل اگه چند تا دارید یکی رو انتخاب کنید. به انتخاب خودتون ما ایمیل مد نظر رو انتخاب میکنیم تا ثبت نام برامون انجام بشه. حتما قنچکنی که توی وبسایت لینکشو میذارم رو بردارید. قنچکن خیلی خوبیه، ایرانیه و سرعت فوق العاده ای داره. هر 3 ساعت هم این قنچکن برای شما فعاله، یعنی هر باری که میرید روی اتصال میزنید 3 ساعت تایمش برای شما فعال هستش. خب ثبت می‌کنیم تا ایمیل رو که دادید ثبت می‌کنیم یه چند لحظه تا برامون لود بشه و بالا بیاد. قنشکن اگه خوب باشه بچه آنی برامون بالا بیاد. خب وقتی که بالا اومد اینجا گزینه استارت رو میزنیم تا این ماینر دیگه توی فضایی که قرار داره باید قرار بگیره. بعد از اینکه اینجا قرار گرفت، شما برای اینکه این ماینر براتون فعال بشه و قنشکن خوبی هم داشته باشید اینجا 3 تا گزینه میبینید بچه. این کنار 3 تا گزینه میبینید. از پایین روی این کادر، روی این گزینه یا لوگویی که عکس سبز رنگ داره میزنیم و اینجا شما میایید همین ابتدای پاداشایی رو بهتون میده. پاداش اول شما گفته روی واچ بزن یه تبلیغ ببین و اینجا ماینر برای شما به اندازه 5 میلیون توکن یا همون اعدادی که هست برای شما شروع کنه به ماین کردن. حالا من تبلیغا رو یه خورده صفحه‌اش شطرنجی یا حالت کدر میکنم که خدای نکرده کپی رایت نخوریم و این تبلیغ رو باید صبر کنیم تا تموم بشه برگردیم موقع توضیحات رو بهتون بدم. فقط توضیحی که گفتم اول ویدیوی این اپلیکیشن بچه‌ها، اگه روی موبایلتون شما روی موبایلتون نصب کردید و اومدید وارد شدید با قنشکنتون و این تبلیغ برای شما بالا نیومد، اینو قشنگ گوش کنید بچه‌ها. اگه شما نصب کردید وارد شدید و روی تبلیغ زدید و بالا نیومد، شما فقط این اپلیکیشن راهکارش اینه که فقط داخل شبیه ساز بازش کنید و راحت براتون بالا بیاد. الان دیدید که من داخل شبیه ساز زدم، برای من راحت تبلیغ بالا اومد. اما همین اپلیکیشن توی موبایل اصلی خودم روی این قسمت های تبلیغ هر چی میزنم برای من تبلیغ رو بالا نمیاره. اما توی شبیه ساز میبینید که خیلی راحت برای ما تبلیغای خودش رو بالا میاره. الان میبینید که من دوباره روش میزنم و وارد قسمت پاداشا میشیم، چون چند تا پاداش ابتدایی به ما رایگان میده و وقتی که واردش میشیم روی واچ یا دیدن تبلیغ میزنیم برای ما آنی اون تبلیغ رو بالا میاره. یه لحظه ببندمش بچه‌ها، دوباره بازش کنم. و اینو داشتم میگفتم اگه توی گوشی اصلیتون تبلیغ رو بالا نیاورد، ما چند تا ویدیو قبل
توی چنل یوتیوبمون یه شبیه ساز موبایلی خیلی خفن که لینکش رو توی وبسایت میذارم کنار همین لینک ها، شما برید نصبش کنید و آموزشش رو هم هست، ویدیو لینک آموزشش رو هم میذارم، همه رو مینویسم بالاشون دونه دونه مجزا که شما یه موقعی سردرگم نشید. برید اون شبیه ساز رو توی موبایلتون نصب کنید و بعد از اینکه نصب کردید این اپلیکیشن رو داخل شبیه ساز بالا بیارید. وقتی که داخل شبیه ساز بالا بیارید آنی و راحت دیگه تبلیغا براتون باز میشه و هیچ گونه نگرانی از این جهت نداشته باشید. خب بچه‌ها لحظه مجبور شدم قندشکن چون قطع شده و بالا نمیومد، معذرت میخوام، مجبور شدم قطع کنم و دوباره قندشکن رو کانفیگش رو تغییر بدم. خب اینجا شما پس وقتی که اینجا برای شما استارت زدین ماینر اینجا ثبت شد، شما روی این لوگو سبز رنگ، این علامت سبز رنگ موس من روشه میزنید و واچ رو میزنید و تبلیغ براتون بالا میاد، پاداشتون رو میگیرید. اما اگه تبلیغ روی گوشی اصلی بالا نیومد، شما باید توی گوشی اصلیتون اون شبیه سازی که ما قبلا آموزشش رو دادیم، ویدیوش توی چنل هست، برید ببینید و نصبش کنید و این اپلیکیشن رو داخل اون شبیه ساز بالا بیارید. وقتی داخل شبیه ساز بالا آوردید دیگه راحت با زدن یک کلیک تبلیغا براتون بالا میاد. اینم احتمال بچه‌ها روی گوشی من نیومد و دارم توضیحشو براتون میدم. اگه با گوشی شما نصب کردید و تبلیغا راحت بالا اومد که خب خیلی خوبه و میتونید کار کنید. اگر توی گوشی شما هم تبلیغ بالا نیومد، با قندشکن تغییر دادید چند تایی، باید راهکارش اینه که فقط این اپلیکیشن رو توی شبیه ساز، یعنی یه شبیه سازیه، میرید از پلی استور دانلود و نصبش میکنید و این اپلیکیشن رو داخل اون بالا میارید راحت. روی واچ الان میبینید که من توی شبیه ساز میزنم و آنی تبلیغ برای ما بالا میاد. ما قبلا یه ماینر بیت کوین خیلی معروفی هستش که تبلیغ توی گوشی اصلی اصلا بالا نمیاد برای هیچ کاربری، ما اون شبیه ساز رو معرفی کردیم، ویدیوشو گرفتیم که دیگه از این به بعد که اون شبیه ساز رو معرفی کردیم، تبلیغ های اون ماینر داخل شبیه سازی که معرفی کردیم دیگه راحت بالا میومد. خب تبلیغ صبر میکنیم تموم بشه و برگردیم و اون پاداش رو هم بگیریم رایگان. وقتی که وارد شدید حتما اون پاداش رو بگیرید. 3 تا پاداش 4 تا پاداش رایگان بهتون میده که الان بریم توی صفحه داشبورد میبینید که تایمرها و قدرت هایی که به ما همون ابتدا داده و برای ما شروع میکنه به جمع آوری ساتوشی. تبلیغ تموم شد و میبینید که پاداش آخرم به ما داد. حالا از اینجا به بعد گفته باید $1 پرداخت کنی که باز دوباره یه مقدار پاداش رایگان بگیری که این اصلا توصیه نمیکنم و فقط همون 3-4 تا اول رو برید بگیرید و رایگان اینجا دیگه میبینید که براتون ساتوشی ماین میکنه و ماینرش هم بچه‌ها طوریه که اینجا میبینید که این نوار وقتی که پر میشه با این قدرتی که الان داریم 384 تراهش که پاداش همون ابتدا به ما داد، با این نوار هر زمانی که پر بشه این یه مقدار کوین یا همون ساتوشی به ساتوشیامون اضافه میشه. الان این نوار پر میشه و اینجا یه مقدار سکه روی هوا پاشیده میشه و مقدار ساتوشی هم به ساتوشیامون اضافه میشه. اما اون پاداشایی که اینجا با دینن تبلیغ گرفتیم بچه‌ها اینجا قرار داده، این پایین بچه‌ها میبینید که این پاداش اوله که 364 تراهش به ما داد و الان چند ثانیه دیگه تموم میشه و وقتی که تموم بشه دوباره باید اینو ما فعالش کنیم، یعنی روی این گزینه بزنیم که این فعال بشه و باز این تموم بشه تایمرش باید اینو بزنیم فعال بشه و بعد از این 3 تایی که ما با تبلیغ دیدن گرفتیم اون پاداش اولیه تموم شدن، اینجا دیگه تموم بشه ماینر استاپ میکنه. حالا باید چیکار کنیم؟ حالا شما بعد از این کار دیگه باید اینجا بیاید روی این گزینه سی پی یو ماینر بزنید و معذرت میخوام این گزینه نه، گزینه مثبت زیرش بچه‌ها، این گزینه برای خریده، یعنی شما روی سی پی یو ماینر میزنید و قدرت میخرید که این گزینه رو من توصیه نمیکنم. این گزینه مثبت زیرش بچه‌ها، روی این گزینه مثبت میزنید و اینجا ببینید که گفته 8 تراهش به مدت 5 دقیقه بهمون میده که در روزم 30 مرتبه میتونیم بگیریم، یعنی شما در روز 30 تا تبلیغ میبینید به ازای هر تبلیغ 8 تراهش به مدت 5 دقیقه برای ما کار میکنه. من روی یکیش میزنم تبلیغ برای ما باز میشه و تبلیغ رو وقتی میبینیم تموم میشه 5 دقیقه تایمر بهمون میده با قدرت 8 تراهش که برای ما ماینر شروع میشه به ماین کردن. دوباره که اون 5 دقیقه تموم میشه باز دوباره تبلیغ دیگه باید ببینیم که 5 دقیقه دیگه به مدت 8 تراهش قدرت برای ما شروع کنه به کار کردن. همینو در طول 24 ساعت باید 30 مرتبهشو بزنیم. وقتی که تموم شد دوباره روز بعد با 30 تا تبلیغ بعدی. این که از این قضیه شما باید روز 30 بار بزنید بعد از این 3 بار پاداش گرفتن اولیه. و گزینه بعدی گزینه رفرال گیریه. شما با لینک رفرالتون عضو میارید و به ازای هر عضوی که میارید به شما هم ساتوشی میده، هم قدرت میده، هم مدت زمان میده، یعنی 3 تا پاداش رو با رفرال گیری بهتون میده. پس رفرال گیری توی این اپلیکیشن اهمیت خاصی داره. پس با شما بتونید حتی عضو خانواده‌تون لینکتون رو بدید که اونا ثبت نام کنن، به شما هم قدرت میده، هم تایمر میده، هم مدت زمان.
خب ما تبلیغ رو میبندیم و برمیگردیم توی داشبورد و اینجا الان میبینید که این پایین برای ما ثبت میشه. میبینید که اینجا 8 این پایین ثبت شد و بعد از اینکه اینا تموم بشن، وقتی هم که این تموم میشه خودکار یکی بعدی برای شما باز میشه. باز این تموم میشه خودکار گزینه بعدی. یعنی شما باید اینجا توی صف تبلیغ ببینید 8 اینجا داشته باشید که خودکار در طول روز خودش این تموم بشه یکی بعدی، باز این تموم بشه یکی بعدی، تا زمانی که شما تبلیغا رو همه رو دیده باشید و به پایان برسید. خب گزینه‌های بعدی، این گزینه‌ای که می‌بینید حالا این ساک کیف پول هستش که گزینه خریده که نمیتونی کاری باش نداریم. گزینه بعدی که عکس یک کبوتر هست، شما روش میزنید و اینجا گفته لولاتون رو باید بالا ببرید که بالا بردن این لول ها هم ملزمه یا لازمش اینه که شما قدرت همون ابتدا خریداری کرده باشید، حالا چه با پرداخت دلار یا پول، چه با پرداخت این پی یا اسمش پای هستش. اینا رو هم زمانی که شما تبلیغ می‌بینید بعضی مواقع به شما پای یا همون لوزی مانندها رو بهتون میده که وقتی این بالا میبینید که برای ما یه دونه هست، وقتی که به 20 تا برسید میتونید اینجا بیاید بزنید و لولاتون رو ارتقا بدید. گزینه بعدی هم که پاداش بود. گزینه آخر که عکس ربات هستش، شما وقتی روش بزنید اینجا میتونید لینک رفرال گیری خودتون رو کپی کنید، روی اینوایت فرند میزنید و لینک رو کپی میکنید به کاربر میدید یا توی گروه میذارید و به شما هم ساتوشی هم قدرت تعلق بگیره. گزینه بعدی گزینه ویدرا هست یا گزینه برداشت هست که زیرش یه نمودار هست بچه‌ها. این نمودار وقتی که به 100% میرسه یعنی که شما میتونی برداری. برداشتش هم 20 تا ساتوشیه. الان اگه روی ویدرا من بزنم اینجا اکسچنج آورده، اکسچنج رو که بزنم اون 130 توکن یا 130 امتیاز تبدیل میشه به 13 ساتوشی که گفتم مینیممش 20 ساتوشیه. بعد از اینکه 20 تا شد اینجا روی ویدرا میزنم و به ما میگه که آدرس اسپید والت خودت رو وارد کن. اینجا ببینید که آدرس اسپید والت رو باید وارد کنید، مینیممش هم 20 ساتوشیه. آدرس اسپید والت رو باید برید کپی کنید بیارید اینجا وارد کنید. معذرت میخوام توی این قسمت که @اسپید.app زده که آدرس لایتنینگ هستش، تیک لایتنینگ رو میزنید و اینجا همین آدرس رو باید برید از توی اسپید والت که آخرش با .app تموم میشه بیارید اینجا وارد کنید و گزینه ویدرا رو بزنید و آنی براتون واریز بشه که من اثبات برداشتش رو تا فردا براتون توی کانال تلگرامی میذارم. البته خیالتون هم راحت باشه این اپلیکیشن واریز داره. پس چی شد؟ شما اینجا سه تا پاداشا رو همون ابتدا میگیرید که اینجا براتون ماین میکنه. بعد از اون باید بیاید روی این به علاوه بزنید و فقط تبلیغ ببینید. تبلیغ هم هر یه دونه تبلیغ 5 دقیقه به شما قدرت میده که یعنی ماینر برای شما کار میکنه و بعد از اون هم شما 30 مرتبه میتونید در روز تبلیغ ببینید. وقتی که یه دونه تبلیغ میبینید باید فکر کنم یه دقیقه خورده ای صبر کنید که تبلیغ بعدی دوباره براتون روشن بشه. پس همون ابتدای هم که فعلا با این سه تا ماینرها برای شما داره شروع میکنه کار کردن، شما پشت سرش بیاید تبلیغا رو دونه دونه ببینید که اینجا دیگه توی لایو نوبت باشن که دیگه نوبت‌ها دونه دونه جلوتر باشن که شما فرصت داشته باشید تبلیغ ببینید تا برای شما ماینر شروع بشه به کار کردن و ماینرتون استاپ به نوعی نشه. چون استاپ بشه شما باید بیاید تبلیغ رو ببینید تا زمانی که باز دوباره برای شما شروع کنه 5 دقیقه کار کنه، باز دوباره برید تبلیغ ببینید. خب بچه‌ها ویدیو ما اینجا به پایان اومد. امیدوارم که از این دو تا اپلیکیشن درآمد خوبی رو به دست بیارید. حتی اپلیکیشن اول که ایردراپ بود توکن تی سی کوین میداد که اپلیکیشن خیلی فوق العاده و جدید و نوظهوریه، حتما هر دو تا رو استارت کنید. مطمئن باشید که درآمد خوبی از این دو تا اپلیکیشن شما دریافت خواهید کرد. فقط خواستم بگم در پایان که اگه از این سب ویدیوها خوشتون اومده خواهشی که ازتون دارم ما رو حمایت کنید، چنلمون رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو روی آل یا همه قرار بدید که وقتی برای شما ویدیوی ارسال میشه یا آپلود میکنیم اعلاناش برای شما ارسال بشه. اگرم که لایک بزنید و یک کامنت انگلیسی هم برای ما بذارید منت به سر ما گذاشتید و ازتون خیلی سپاسگزاریم. شما رو تا یه ویدیو دیگه درآمد دیگه به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.